سلام به بینندگان عزیز دلم. خیلی خوش اومدین به این ویدیو. اومدیم آموزش چجوری ریکورد کنیم و لگ نگیریم. خب ما میخوایم ریکورد کنیم و خیلی اون گوشیم ضعیفه مثل خودم، ولی ریکورد نکنم حداقل 70 یا 60 FPS بهم میده بدون ریکورد. با ریکورد FPSش پایین. خب بچه این ترفندی که آوردم واسه خود کالافه و اصلا لگ باگ چیزی نمیزنه، اصلا یک کوچولو لگ نمیزنه، روون. اوکی، حتی گوشتون باگ داشته باشم تو اون ریکورد باگ حفظ میشه. یعنی شما میتونید قشنگ از گیم پلیتون فیلم برداری کنید، ریکورد کنید. این حرفه. خلاص چجوری حالا ما ریکورد کنیم؟ خیلی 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 ساده بچه‌ها. تو رو خدا لایک ساب کنین که آموزش‌های بیشتری کالاف واسهتون بزنم از این مدل. آقا ما چیکار میکنیم؟ اول لایسی لازم میایم تو کاسون روم هر چی شد. آقا میایم تو کاسون، ما میریم بالا میشینیم. اوکی، بالا که نشستیم باز از تو کاسون میایم بیرون تو همون لابی خودمون استارت که کنیم ریکورد فعال شد. به همین سادگی. بعدش که خواستیم بیاین ریکوردتون رو ببینیم باز میان کاسون میریم بالا روی این کلیک میکنیم و نگاه اینجا که 100 زده پایینی هم نگاه یه دکمه پایینش هست، بذار نشون کنم. این آقا روش کلیک کنید ریکورداتون اینجاست عزیزان دلم. حالا من خیلی ریکورد گرفتم، برین حتما انجام بدین. بعدش میزنین روش. خودتون وقتی میرین تو گیم اونجا داره ریکورد میکنه، شما با یه ریکوردر دیگه از اون ریکورد. عشقای من این تا یه ویدیو دیگه. علی